دوستان سلام. این ویدیو رو من دارم در 22 آوریل 2026 ضبط میکنم. دیشب خبر آمده که آتش بس 2 هفته‌ای رو دوباره تمدید کردن برای مدتی نامعلوم. فعلا وضعیت اینه، ولی این ویدیو درباره 7 هفته پیشه تقریبا که جنگ شروع شد. در واقع 7 هفته پیش که آمریکا تصمیم گرفت به ایران حمله بکنه. وسط مذاکرات ایران و آمریکا بود، به وساطت عمان یک مرحله ای از مذاکرات تموم شد. بعد عمان شروع کرد یک کار عجیبی کردن. وزیر خارجه عمانی آقای به نام بوسعیدی، اگر اسمش درست یادم باشه، این گفت که صلح در دسترسه. پاشد رفت آمریکا، JD ونس رو دید و بعد با حمایت ونس وقت گرفت رفت فاکس نیوز رو شروع کرد تو رسانه ها صحبت کردن و اینا، و گفتش که آره ایران امتیازهای خیلی بی سابقه ای آماده است که بده و اینا، و مذاکرات داره به جایی میرسه، داره به جوابی میرسه. Really I can see that the peace deal is within our reach. که خیلی حرکت عجیبی بود، با سیگنالای دیگری که می آمد نمیخوند اصلا، و عجیب بودنش بیشتر شد وقتی که چند ساعت بعدش آمریکا و اسرائیل به ایران حمله کردن. رهبر ایران رو کشتن، جنگ شروع شد. و خب آدم سوال براش پیش میاد که چرا به ایران حمله کرد آمریکا، چرا جنگو انتخاب کرد. موضوع این ویدیو در واقع این سواله، ولی خب چند تا زاویه مختلف میشه داشت. ما یه زاویه خاصیشو داریم. ما داریم از زاویه این که مثلا رفتار ایران چی بود که آمریکا مجبور شد به جنگ، که اینم یه ادعاییه. ما داریم از اون زاویه اینجا نگاه نمی‌کنیم. از این زاویه هم که بعضیا میگن که نه، آمریکا نمیخواست، اسرائیل بود که آمریکا رو قانع کرد یا ترامپ رو قانع کرد به اینکه بیاد بجنگه. به اینم نگاه نمی‌کنیم، نه به خاطر اینکه اینا غلطن، اینا هر کدومشون شواهد و مدارکی دارن، یعنی پشتیبانشون هست. ایران و آمریکا سالها رابطه پرتنشی داشتن، اخیراً پرتنش‌تر هم شده در واقع. یعنی به همه اونها پرونده‌های باز ترامپ رو هم باید اضافه بکنیم، بحرم‌های پیدا و پنهانی که اسرائیل روی سیاست خارجی آمریکا و مخصوصاً ترامپ داره، اینا همه هست. و واقعاً دیگه چون نمی‌خوایم واردش بشیم دیگه معنی نداره من بخوام دونه دونه بشمرم، ولی همه این چیزایی که میگه که ایران بود که در واقع رفتارش این کار رو کرد و چیزایی که میگه در واقع اسرائیل بود رو باش کاری نداریم، از جمله به خاطر اینکه اونی که تصمیمش میتونست این جنگ رو به واقعیت تبدیل بکنه یا نکنه تهش آمریکا بود. هر کدوم دیگه ممکنه اثراتی داشته باشن، رفتارهایی داشته باشن، هرچی، ولی اون تصمیم مهم برای اینکه این جنگ بشه این جنگ، تصمیم آمریکا بود. و ما میخوایم بریم به اون تصمیم نگاه بکنیم به کمک یک کتابی که تازگی خوندیم به نام Why War. کتاب درباره همینه که چرا کشورها با هم می جنگن، چی میشه که جنگ میشه. میخوایم ببینیم به کمک حرفای اون کتاب درباره این جنگ چی میتونیم بفهمیم. البته اون کتاب که خب طبیعتا درباره این جنگ نیست، نویسندش هم من ندیدم درباره این جنگ حرف زده باشه. معمولا مصاحبه‌هاشون درباره جنگ جهانی دومه، تخصصش هم اونجاست، ولی کتابش درباره یه جنگ خاص نیست، درباره منطق جنگ کلن با یه لنز خیلی بازی داره نگاه میکنه. از زیست شناسی و انسان شناسی اینا شروع میکنه، اینکه مثلا آدمیزاد چرا توانایی و امکان جنگ کردن داره، بعد میرسه به کشورها و به اینکه چی پشت این تصمیم کشورها هست برای جنگیدن. برای من خیلی کتاب جالبی بود. یه خلاصه ای ازش توی اپیزود 113 پادکست بی پلاس با همکاری عباس سیدین تعریف کردیم و اونجا یه حرفی میزد، میگفتش که ما دنبال یه دلیلی معمولاً برای جنگ و این اشتباهه. جنگ‌ها یه محرک ندارن، یه لحظه ندارن که همه چی عوض بکنه. معمولاً 4 تا دلیل مختلف، دلایل‌های مختلف رو هم سوار میشن، دیگه یه سیستمی درست میکنن که دیگه متوقف کردن جنگ از شروع کردنش سخت داره. دیگه سیستم میره جلو، گله برف راه افتاده. یعنی 4 تا دلیل بزرگ و اصلی میبینه برای جنگ. همین 4 تا: امنیت، منابع، قدرت و اعتقادات، باورها. حالا ما میخوایم این دستگاه فکری رو از ایشون قرض بگیریم، ببینیم اگه بخوایم به کمک این چیزی که اینجا یاد گرفتیم بیایم این جنگ رو نگاه کنیم، چی میتونیم بگیم؟ نه به عنوان آدم متخصص داستان، به عنوان آدم‌های کنجکاو و البته گرفتار این جنگ، کم از دور یا زیاد از نزدیک. بالاخره همه زندگیشون تحت تأثیر قرار گرفته. اونی که از دوره 1/1000 اونی که نزدیکه و داره جنگ رو زندگی میکنه هم نیست. جنگی که حالا فعلا اسمم نداره، بعضیا بهش میگن جنگ سوم خلیج فارس، بعضیا میگن جنگ ایران، The Iran War، جمهوری اسلامی میگه جنگ رمضان،
و حالا باید دید بعداً تاریخ چه اسمی براش میذاره، چه اسمی براش میمونه. اول بریم چند ماه قبل در تابستون خرداد 1404 وسط مذاکرات ایران و آمریکا، اسرائیل به ایران حمله غافلگیرانه کرد که یه بخشش هم مثلا از داخل ایران بود. خیلی حمله بزرگی بود. بعد از چند سری تبادل آتش پینگ پونگی و بالا بردن سطح تنش یه حمله اساسی کرد اسرائیل و بعد آمریکا هم وارد شد با بمب‌های سنگرشکن تأسیسات هسته‌ای ایران رو زد و بعد آتش بس برقرار شد. جنگ تمام شد. حالا آتش بس هم فنی ندیگه، ترامپ گفت دیگه آتش بس. جنگ تمام شد، متوقف شد تا 8 ماه بعد. 8 ماه بعد در 27 فوریه دوباره همه چیز از سر نو. این بار خیلی بزرگتر، این بار خیلی عمیق‌تر. چرا آمریکا در فوریه تصمیم گرفت این بار نه برای یک عملیات محدود بلکه برای یک جنگ تمام عیار وارد بشه؟ اونم در لحظه ای که برگردیم به سفر وزیر خارجه عمان، در لحظه ای که تلاش‌های دیپلماتیک به نظر می‌رسید که حداقل ادامه داره همچنان و اونی که واسطه مذاکرات بود فکر نمی‌کرد که مذاکرات به بنبست رسیده، فکر می‌کرد اتفاقا شانس بالایی برای توافق رسیدن هست. این ناهماهنگی از کجا میاد؟ چطوری اینو میشه توضیح داد؟ چطوری میشه فهمید؟ طبق عادت کاری که ذهن ما میکنه اینه که میگه که خب اونی که وزیر خارجه عمان گفت الکی گفت، این ظاهر داستان بود، حتما پشت پرده واقعیت چیز دیگری بوده، این میخواسته اینطوری نشون بده. مذاکرات اصلا شکست خورده بوده. اون گشایشی که این میگفته فریب رسانه‌ای بوده، میخواسته دروغ بگه مثلا نقش خودش رو ادامه بده، همچنان مهم باشه، یا اینکه واقعا میخواسته جنگ نشه. اینا همه ممکنه هم عمان دروغ بگه، هم ایران دروغ بگه، همون نماینده انگلیس که معلوم نیست برای چی اونجا در مذاکرات بوده اونام دروغ بگه، همه اینا دروغ بگن و ترامپ راست بگه. این ممکنه. ولی ممکنه هم هست که اینطوری نباشه دیگه. میشه هم فرض کرد که اینها راست میگفتن، توافق در دسترس بوده، ولی آمریکا حس کرده که الان جنگ بهتره، به خاطر اینکه اگر بجنگیم چیزی بیش از اینی که الان دارن بهمون میدن گیرمون میاد، با هزینه کمتر میتونیم این دستاورد رو بگیریم. و اگر این فرض درست باشه، این ناهماهنگی که گفتم خیلی عمیق‌تر میشه، چون دیگه سوالی نیست که چرا مذاکرات شکست خورد، سوال اینه که چرا دقیقاً در لحظه‌ای که مذاکرات به نظر میرسید داره جواب میده جنگ شروع شد؟ چرا در لحظه‌ای که به نظر میرسید برای بحران داره راه حل پیدا میشه بزرگتر شد بحران جدیدتری پیش آمد؟ چرا آمریکا علی‌رغم نشانه‌هایی که در صحبت‌های عمان بود تصمیم گرفت جنگ رو شروع بکنه؟ گفتم ما از خودمون نمیخوایم تحلیل کنیم دیگه، خیلی حرفای دیگه میشه زد که ما اینجا نمیخوایم بزنیم. ما میخوایم از نگاه این کتاب ببینیم. هر چی که میخوایم بگیم و میخوایم پایش رو بذاریم تو حرفای کتاب. کتاب چی میگه؟ یکی میگه که جنگ ممکنه از تهدید شروع نشه، ممکنه از پنجره شروع بشه، از فرصت شروع بشه. ما جنگا رو معمولاً از نقطه تهدید میفهمیم. یه تهدیدی شکل گرفته، بزرگ شده، از یه حدی رد شده، دیگه جنگ شده. یعنی سطح تهدید هرچه بره بالاتر به جنگ هم نزدیک تر میشیم. اگه این تهدید شروع کنه به کنترل شدن، از جنگ دور میشیم. و فکر میکنیم خب کارکرد دیپلماسی هم همینه دیگه، که قبل از رسیدن به اون نقطه انفجار بتونه برگردونه، سطح تهدید رو دوباره کاهش بده که از جنگ دور بشیم. اما این یه منطقه، فقط از دریچه تهدید ببینیم جنگو. کتاب به یه منطق دیگری توجه میکنه که در تاریخ جنگ ها هم هست و اونم جنگ هایی که نه به خاطر تهدید، از ترس اینکه پنجره فرصت داره بسته میشه شروع میشن. جنگ‌های پیشگیرانه خیلی ها اینطوریه. پنجره چیه؟ یک فرصت زمانی محدودیه که توش هزینه جنگ قابل محاسبه است. توازن نیروها به نفع یک طرفه و برداشتش اینه که این توازنه داره میره که به هم بخوره. چون داره میره به هم بخوره، پنجره فرصت من داره بسته میشه. با این منطق که 27 فوریه رو ببینی، سفر وزیر خارجه عمان رو ببینی، گزارشش ممکنه درست هم بوده باشه. گزارشی که داره میده که یه گشایشی داره به وجود میاد ممکنه راست بگه، ولی این در واقع نشانه آرامش نیست برای یک تصمیم گیری، نشانه زنگ خطره. داره میگه او پنجره داره بسته میشه.
پنجره داره برای مدتی بسته میشه. اگر توافق هسته‌ای بشه ایران ممکنه اینطوری بشه اونطوری بشه، برگرده جامعه بین‌الملل، تحریما کم بشه، اقتصاد ناپایدار و آشفتش ممکنه تثبیت بتونه بکنه، شبکه‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی دوباره ممکنه قوی بشن، همپیمانانش دوباره پول گیرشون بیاد، منابع بگیرن. همه اینا ممکنه باعث بشه که فضای داخلی از این شرایط فشاری که داره خارج بشه. کلا این ترکیب شکننده‌ای که الان ایران رو در نظرمون آسیب پذیر کرده از انزوای منطقه‌ای و فشار اقتصادی و شکاف داخلی و اینا، این ممکنه نه که خوب بشه ولی شروع کنه به این که در مسیر ترمیم حرکت بکنه. این توی این منطق خبر این که دیپلماسی به نظر میرسه که داره کار میکنه خبر خوبی نیست. زنگ خطری که پنجره داره بسته میشه. توی حرفا هم زیاد میشنیدیم میگفتن که ایران در آسیب پذیرترین، در ضعیفترین وضعیت خودشه. حالا این ضعیفترین ممکنه به اندازه کافی ضعیف نباشه همچنان، ولی درباره اینکه این ضعیفترینشه تقریبا خیلی کسی مخالفتی نداشت. پس جنگ به خاطر این شروع نشد که بحران در اوج بود، تهدید در اوج بود. در اون لحظه شروع شد که بحران ترس این وجود داشت که نکنه جمع بشه. ادراک این بود که هر یک روز تأخیر ممکنه توازن رو بدتر کنه. سوال دیگر ما ولی از تصمیم شروع جنگ و این تصمیم درسته که اول با اسرائیل بود ولی ما میخوایم بریم سراغ آمریکا. گفتم اسرائیل خب انگیزه داشت، طرح هم داشت، یعنی یه انگیزه‌ای داشت که ریشه‌اش رو میشه در دکترین امنیتی اسرائیل دید، میشه در باورهای ایدئولوژیک دید، میشه در این دید که اسرائیل میگه هیچ قدرت منطقه‌ای نباید با اسرائیل توازن قوا داشته باشه. این انگیزه ها رو داره، ولی اسرائیل توانشو نداره که عملیات محدود رو تنهایی تبدیل کنه به جنگ تمام عیار. برای این کار باید آمریکا رو همراه کنه. برای همین این تصمیم آمریکا بود که مقیاس این جنگ رو تعیین کرد. حمایت نظامی و لوجستیکیش بود که ادامه جنگ رو قابل مدیریت کرد. روایت آمریکا بود که از یه ادعای منطقه‌ای یک گفتمان جهانی بتونه درست بکنه و افقش فراتر از این جنگ بود. نظم منطقه، بازار انرژی، رقابت با چین. بدون چراغ سبز آمریکا این جنگ ممکن بود همون جایی که شروع شده بود همونجا بمونه. حالا ما می‌خوایم ببینیم آمریکا چرا چراغ سبز رو داد. جواب از ایران میاد. از اینکه در نگاه آمریکا ایران ضعیف شد. ما میدونیم دشمنی با آمریکا و اسرائیل سالهاست در سطح گفتمان رسمی، در سطح شعارها و سیاست‌های جمهوری اسلامی وجود داشت. چیز جدیدی نیست. ولی اولین توپ این جنگو در میدان ایران شلیک نکرد. چیزی که عوض شد آسیب پذیری ایران بود، نه دشمنیش با اسرائیل یا آمریکا. اون همون قدری بود که قبلا بود. از بیرون که به وضعیت ایران نگاه کنیم در اواخر 2025 میبینیم که خب هم ضعف نظامی میبینیم، هم فشار اقتصادی میبینیم، هم کوچیک شدن فضای حیاتی میبینیم و اینا یعنی هزینه مواجهه و درگیر شدن با ایران کم شده. هر دولتی برای اینکه بتونه بازدارندگی بسازه به ارتش تکیه باید بکنه، به اقتصاد باید تکیه بکنه، ولی به یه فضای ایمن، به یک محیط ایمنی نیاز داره که بتونه توی اون تهدیدا رو از خودش دور نگه داره. اونجا رو بتونه بگه که هزینه حمله رو بتونه اینطوری ببره بالا. اجازه نده که اصلا درگیر شدن گزینه باشه، گزینه واقعی روی میز باشه. ایران این فضا رو چند دهه است که اصلا بیرون مرزاش تعریف کرده، با یک شبکه‌ای از نیروهای همراستا و پیمان در منطقه که چون لزوماً تحت فرمان مستقیم ایران نیستن ولی در هماهنگی راهبردی با ایران هستن، درست نیست از نظر تکنیکی انگار که بهشون بگیم نیروهای نیابتی، چون نیابت کامل ندارن همشون، اینطوری نیست. ولی خب متحدین غیر دولتی ایران هستن در منطقه. این یک حوزه نفوذ ژئوپلیتیک برای ایران درست کرده، نقش سپر رو بازی میکنه این شبکه، محور مقاومت اصطلاح. و این حرف مهمیه که اینو داره در بیرون، داریم درباره بیرون ایران صحبت میکنیم. برای سالها ایران داره فقط داخل مرزهاش تعریف نمیکنه، یه لایه بیرونی تعریف میکنه برای خودش، شبکه. که این شبکه کارش چیکار میکنه؟ کارش اینه که فاصله بسازه. کارش قراره این باشه که اگر قراره فشاری به ایران وارد بشه، اول مثلا از این چند تا لایه بیرونی رد بشه، نیروهای همپیمان و همراستا با سیاست‌های جمهوری اسلامی اینا درگیر بشن، بعد اگر که چی شد این مثلا بخواد تهدید مستقیم متوجه مرزهای سرزمینی ایران بشه. توی اینا نیروی نیابتی بود، همپیمان هم بود.
از 2023 این فضای حیاتی شروع کرد به کوچیک شدن. بعضی جا با فشار نظامی، بعضی جا با فرسایش سیاسی، بعضی جا هم به لحاظ عملیاتی محدود شدن. در نتیجه اون چیزی که قبلا لایه بیرونی امنیت بود برای جمهوری اسلامی تبدیل شد به فضای در دسترس. و این مهمه. چرا؟ چون همونی که گفتم، کشور میگن فقط با ارتش و اقتصاد زنده نمیمونه، با فاصله‌ای زنده میمونه که بین خودش و تهدید ساخته. اون حلقه امنیتی که ضعیف بشه، این فاصله کم میشه و کم شدنش رو طرفهای مقابل ایران فهمیدن. ادراکشون این شد که به نظر میاد که ما قبلا اگه می‌خواستیم یه کاری بکنیم خیلی هزینه‌اش زیاد بود، الان به نظر میرسه هزینه دیگه اونقدر نیست، هزینه‌شو میتونیم حساب کنیم. در واقع اون لایه‌ای که تهدید برخورد مستقیم رو دور نگه می‌داشت ناپایدار شده بود. فضای امنیتی ایران کوچکتر شده بود. اما از اون مهمتر، در داخل مرزها هم جمهوری اسلامی اوضاع بسامانی نداره. اعتراضهای گسترده‌ای که با سرکوب شدید تونسته کنترلشون بکنه، مشروعیت نظام سیاسی مستقر رو بردن زیر سوال. کنترل قدرت رو هنوز داره، ولی یه چیز مهمتری رو از دست داده. همراهی یک بخش بزرگی از جامعه رو از دست داده و این شکاف عمیق‌تر از اینه که بتونی قایمش کنی یا آسیب پذیریش رو نادیده بگیری. کشوری که جامعهش با دولتش انقدر فاصله داشته باشه، فارغ از این که توان نظامیش چیه، وضعیتش وضعیت شکننده‌ایه. به این ترکیب اینم باید اضافه کنیم که جنگ 12 روزه هم بود در تابستون، یک جنگ مستقیم اتفاق افتاد بعد از 47 سال دشمنی و درگیری غیر مستقیم و بعد از اون گزارش ها گفتن که یه بخش قابل توجهی از پدافند هوایی ایران هم آسیب دیده. دست بالای اسرائیل در زمینه امنیتی و نفوذ و اطلاعاتی و اینا در ایران هم آشکار شد. اینا همه با هم ریسک حمله مجدد رو خیلی کم کرد. هزینه‌اش به نظر قابل مدیریت بود دیگه. کتاب چرا جنگ میگه جنگ برای این شروع نمیشه که یه نفر خیال میکنه که پیروزیش قطعیه. برای این شروع میشه که فکر میکنه هزینه‌هاش رو میتونم بدم. هزینه‌هاش قابل مدیریته. و هزینه‌های این جنگ در نگاه آمریکا خیلی قابل مدیریت آمد. این ستار مخصوصا بذاریم کنار هم، انزوای منطقه‌ای و ضعف داخلی و کاهش هزینه برخورد نظامی با ایران، این معنی همون پنجره است که گفتم. اون پنجره فرصتی که ممکنه چند ماه بعد دیگه بسته بشه. ممکنه بسته بشه اگر ایران بتونه بازسازی کنه، اگر شبکه‌ها بتونن برگردن، اگر به دلیلی شرایط داخلی تثبیت بشه، این پنجره ها ممکنه بسته بشه. به نظر میرسه دیگه رسیدیم به کف، رسیدیم به آسیب پذیرترین شرایط. ایران در ضعیفترین وضعیتشه، یعنی این تصمیم گیر اینجا یه فرصت گذرایی میبینه. جنگ به خاطر این شروع میشه، به خاطر کم شدن ریسک، نه فقط همیشه به خاطر افزایش تهدید ممکنه سطحش همون جایی باشه که قبلا بود. دیگه چی میبینیم درباره دلایل جنگ؟ برگردیم به اون 4 تا چیزی که گفتم کتاب میگه: امنیت، قدرت، منابع و اعتقادات. درباره امنیت چی میتونیم بگیم؟ مسئله امنیت رو باید به پرونده هسته‌ای ایران گره بزنیم، چون اصلا انگیزه اصلی آمریکا هم همین بود برای شروع جنگ دیگه. انگیزه اصلی بود، مسئله بود که تهدید امنیتی حساب میشد. تهدید رو هم باید خود دربارش صحبت بکنیم، به خاطر اینکه ما معمولا فکر میکنیم تهدیدها یک چیز عینی هن. یک کشوری مثلا قوی‌تر میشه تهدیدی، یا سلاح خطرناکتری میسازه، یا رفتار تهاجمی تری میکنه و بقیه به عنوان تهدید تشخیصش میدن. یعنی فکر میکنیم تهدید اول هست بعد دیده میشه، مثلا شکل موشک، بعد دیده میشه میگن ما احساس تهدید میکنیم. همیشه اینطوری نیست. همیشه تهدید یه چیزی نیست که از قبل باشه و حالا بخوان کشفش بکنن احساس بشه. خیلی وقتا تهدید ساخته میشه. تهدید در یک روندی تکرار میشه، یعنی که باید بگه که این تهدیده، رسانه باز تولیدش بکنه، سیاستگزارها بر اساسش تصمیم بگیرن و بعد از یک مدت یه چیزی که قبلا ادراک تهدیدی ازش وجود نداشت، اصلا موضوعیت نداشت، تبدیل میشه به یه تهدید جدی برای گروه خیلی زیادی. به این فرایند میگن امنیتی سازی، یعنی یه موضوعی رو از حوزه سیاست عادی، از حوزه چیزایی که میشه دربارشون بحث کرد و مذاکره کرد و اختلاف نظر داشت، منتقلش میکنی به حوزه امنیتی که دیگه بحث بردار نیست، پر از خط قرمزه.
چون امنیتیه دیگه، امنیت به بقا مربوطه و وقتی پای بقا وسط باشه مذاکره معنی نداره دیگه، باید عمل کنی. این امنیتی سازی کار یه لحظه نیست، یک فرایندیه در مورد ایران در طول چند دهه اتفاق افتاده. ایران برای بخش بزرگی از قرن 20 برای آمریکا متحد بود، یکی از ستونهای نظم منطقه‌ای آمریکا بود در خاورمیانه. بعد از انقلاب 57 این رابطه به هم خورد، منتها بلافاصله بعد از انقلاب نشد تهدید امنیتی، یک دولت متخاصم بود، یک رژیمی بود که آمریکا باهاش مشکل داشت، رقابت سیاسی داشتن با هم. تهدید نبود لزوما. تهدید یعنی چیزی که بقای تو رو هدف گرفته باشه. این که جابجا بشه ایران از دشمن سیاسی به تهدیدی برای آمریکا، این به تدریج اتفاق افتاد. ستونهای مختلف داشت. خود بحران گروگانگیری یه ستون خیلی مهمش بود. ادامه تنش‌های دهه 60 همینطور. حمایت ایران از گروه‌های مسلح در لبنان و فلسطین یه چیز دیگه. نفوذ ایران در عراق بعد از 2003، حضور ایران در سوریه، حضور ایران در یمن، اینا لایه لایه اضافه کردن به تصویر ایران به عنوان بازیگر مشکل ساز. اما بازم اینا ایران رو تبدیل به تهدید امنیتی در سطح جهانی نمی‌کنن. مشکل داره درست میکنه در منطقه برای نظم جهانی منطقه، ولی تهدید نیست. اینا رقابت منطقه‌ای زیاد پیش میاد. عربستان هم در یمن دخالت میکنه، ترکیه هم در سوریه میکنه، روسیه هم در چند جای منطقه حضور داره. کسی نمیگه اینا تهدید امنیت جهانی ان به این خاطر. بالاخره کشورهای قدرت منطقه‌ای ان دارن نفوذشون رو گسترش میدن، متحد درست میکنن، اینا بخشی از سیاستن. میشه عصبانی باشیم ازش، میشه مخالف باشیم باهاش، میشه تحریمش کنی، ولی اینا تهدید وجودی نیستن. اون چیزی که کمک کرد روایت تهدید امنیتی ایران جهانی بشه پرونده هسته‌ای ایران بود. هسته‌ای این قابلیت رو داشت که از رقابت منطقه‌ای یک تهدیدی بسازه برای نه فقط منطقه، خیلی فراتر. چون هسته یه چیز خاصیه، یه مرز مشخصی میکشه بین قدرت‌های جهانی و بقیه. یه نکته دیگرش اینه که ذهن عمومی، افکار عمومی در جهان باهاش آشناست. بمب اتم همه میدونن یعنی چی، یعنی همه یه تصویری، یه ترسی، حافظه هیروشیمایی، یه چیزی دارن. کسی لازم نیست بیاد توضیح بده چرا هسته‌ای خطرناکه، خودش توضیح خودشه. بمب اتم چیز خطرناکی. از اوایل دهه 2000 که میشه دوره دوم خاتمی برای ما، آمریکا کم کم پرونده هسته ایران رو از یه موضوع فنی تبدیلش کرد به اصلا ستون اصلی روایت ایران به عنوان تهدید. قبلش هم بود ولی از اون موقع شد محور. از سخنرانی جورج بوش درباره محور شرارت، بعد قطعنامه‌های شورای امنیت و تحریم‌های متعدد و گزارش‌های آژانس و مذاکرات طولانی و همه اینا یه کار می‌کردن دیگه، هسته‌ای رو می‌بردن وسط میز. چرا هسته‌ای شد ستون فرایند این امنیتی سازی ایران؟ به خاطر اینکه اگه موضوع اصلی رو مثلا بذارن حمایت ایران از گروه‌های منطقه‌ای، میشه یه موضوع منطقه‌ای، میشه سرش مذاکره کرد، میشه ایران سیاست منطقه‌ایشو تغییر بده، مثلا امکانش هست حل بشه. اگه بشه نفوذ ایران در عراق میشه. ولی اگر ستون روایت امنیتی سازی این باشه که نه ایران میخواد بمب اتم بسازه، اصلا موضوع منطقه‌ای نیست، موضوع نظم جهانی، موضوع امنیت دنیاست. هر کشوری که از گسترش سلاح هسته‌ای نگرانه، که میشن همه کشورها، اینجا براشون مسئله مهم میشه. مذاکره چونه نمیشه خیلی سرش زد، یا داری یا نداری، و داشتنش هم قابل قبول نیست. هیچ چیز میانه‌ای هم قابل قبول نیست. یک شفاف سازی خیلی مهمی بکنم. این به این معنا نیست که موضوع هسته‌ای ایران واقعی نیست یا همش ساخته آمریکاست. برنامه هسته ایران واقعیه. نگرانی‌های فنی درباره برنامه هسته ایران واقعیه. منتها خیلی موضوعا هست که میتونست بشه محور. از بین 10 تا موضوع اینه که کشیده شده و شده اون عینکی که از پشتش همه چیز دیگه درباره ایران تهدیدآمیز دیده میشه. میتونست همین اتفاق بیفته. اگر ایران هسته‌ای نداشت هم اتفاقا احتمالاً میتونست بیفته. میتونست ایران هسته‌ای داشته باشه ولی اون چیز برجسته نباشه، منطقه‌ای باشه، موشکی باشه، هر چیز دیگری باشه. ولی یک انتخاب‌هایی در 4 دهه گذشته انجام شده که رسیده کار به اینجا. ترامپ وقتی در سازمان ملل صحبت میکنه به برنامه هسته‌ای استناد میکنه، میگه اگر اون متوقف نشه نظم جهانی به هم میریزه. همین جمله‌ای که میگه این محصول 4 دهه امنیتی سازیه.
باز دوباره بگم امنیتی سازی نه که ساختگی این نگرانی، با همدیگه اتفاق افتاده. ایران کار کرده، آمریکا هم کار کرده، در همکاری این تبدیل شده به یک پرونده مسئله امنیتی. ولی مشکلش فقط امنیتی بودنش نیست، مشکل دیگه هم داره. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در چند مقطع مختلف گفته که مثلا ایران، ما شواهدی نداریم که ایران برنامه تسلیحاتی در کارش داشته باشه، ولی به نظر میرسه این خیلی اثری نداره. ترامپ میگه نه، برای من مهم نیست. چرا مهم نیست؟ جواب این برمیگرده چیزی که آقای نویسنده کتاب بهش میگه رئالیسم سوء برداشت. کتاب از زاویه رئالیسم نگاه میکنه به روابط بین الملل. این نگاه اینطوریه که سیستم جهانی آنارشیه، هیچ مرجع بالادستی قابل اتکایی نیست که بخواد دولت‌ها رو کنترل کنه. در نتیجه دولت‌ها خودشون بازیگران اصلی هن و اول از همه هم هر کسی دنبال بقا و افزایش قدرت خودشه و تصمیماش هم بیشتر بر اساس منافع خودش و بر اساس توازن قواست تا مثلا بر اساس نیت‌های خوبشون باشه یا بر اساس اخلاق باشه یا یک کدهای مثلا مورد پذیرش جهانی باشه. در نتیجه رابطه بین کشورها حالت طبیعیش رابطه رقابت و بی‌اعتمادی و احتمال درگیریه. اینا اتفاقات استثنایی نیست، اصلا روال همینه. و وقتی شما از قبل بی‌اعتمادی به طرف مقابلت، هر سند صلحی هم که مثلا طرف بیاره میگی این میخواد ما رو گول بزنه. هر توافقی هم که بشه میگی این توافق فقط برای وقت کشیه، ما اعتماد نداریم و این آخرش میخوام مثلا با ما فلان کار کنن. هر گزارش مستقلی هم از هر جا بیاد چون میگی این دستکاری شده است، میگی که اینا واقعا محرک جنگ ها بودن به صورت فراگیر در طول تاریخ، استثنا نیستن، اینا قاعدن. عراق 2003 یادمونه یا دیدیم، خوندیم، شنیدیم، گفتن که سلاح‌های کشتار جمعی داره صدام، بعدن بی اساس عذاب در اومد. ولی در اون لحظه همون حرف کافی بود، به خاطر اینکه انقدر سوء ظن از پیش وجود داشت که این ادعا کافی بود، شکل داد بهش و بقیه کار دیگه رفت جلو. ممکنه این سوء برداشت از تاریخ رابطه سیاسی ایران و آمریکا بیاد، اشتباه نیست، اما فارغ از این تاریخ، امنیت یک وضعیت نسبیه و یک وضعیت موقته و بعدش هم احساس امنیت طرفین در رابطه با هم ارتباط معکوس داره، برعکس همه. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما فکر کن که برای خونت احساس امنیت نمی‌کنی، خودت به همسایت بدگمان هستی و برای اینکه احساس امنیتت بیشتر بشه میری دیوار میکشی. همسایه شما اینو که میبینه میگه که این لابد چیزی میخواد قایم کنه، برای چی دیوار کشید؟ شاید یه برنامه‌ای داره مثلا روی این دیواره دوربین بذاره بخواد منو دید بزنه. شما دیوار کشیدی چون احساس امنیت نداشتی، همسایه این رو تهدیدی برای امنیت خودش میبینه. رابطه معکوس داره. ایران میگه من برنامه هسته‌ای صلح‌آمیز میخوام داشته باشم، حق قانونیمه. اسرائیل میگه که اصلا ایران هر قدمی به سمت دانش هسته‌ای برداره، صلح‌آمیز غیر صلح‌آمیز، برای من تهدیده، به خاطر اینکه الان مهم نیست چی فکر میکنم، پس فردا ممکنه مسیرشو عوض کنه، حتی اگر الان چیز نباشه، اصلا نظامی نباشه. ایران چیکار کنه الان؟ ایران اگه متوقف بشه خب احساس میکنه امنیتش کم شده، اگر ادامه بده اسرائیل احساس میکنه امنیتش کم شده. به نظر میرسه در این چیدمان فعلی در منطقه هیچ نقطه‌ای وجود نداره که هر دو احساس امنیت بکنن، چون فضا رقابتیه و توی همچین فضایی امنیت برای یه طرف یعنی ناامنی برای طرف دیگه و این رابطه متقابل باعث میشه که این یه قدم برداره برای کسب آرامش، ماشه اضطراب و بدگمانی در طرف مقابل فعال بشه، دکمه اونو بزنه. به این وضعیت میگن بنبست امنیتی، security dilemma. تو این وضعیت دیگه واقعا گزارش آژانس عملاً بی اثره، چون مشکل فنی نیست، مشکل ساختاریه. هیچ گزارش فنی، هیچ داده بیرونی جای خالی این اعتماد رو نمیتونه پر کنه. هر طرفی فکر میکنه اون یکی داره بر اساس خودخواهی و منافع شخصی خودش عمل میکنه. برداشت دولت‌ها از نیت هم کدر که باشه و مبهم که باشه ترجیح میدن که بدترین سناریو رو در نظر بگیرن، بر اساس بدترین سناریو عمل کنن. تهدیدی که امروز احتمالش رو میدی که در آینده به وجود بیاد، اگر الان فرصت خوبی هست همین الان وارد جنگ بشو علیهش. این بهش میگن منطق جنگ پیشگیرانه، preventive war. قبل از اینکه دشمن فرصت ضربه زدن به شما رو پیدا بکنه، شما باید باشی که ضربه میزنی.
بنبست امنیتی همیشه به جنگ پیشگیرانه نمیرسه، ولی ترکیب بنبست امنیتی با شرایط خاصی که در منطقه هست سوق داد وضعیت رو به جنگ پیشگیرانه. اینطوری که نگاه میکنه سیاستمدار، اصلا مهم نیست که گزارش‌ها الان بگن که برنامه تسلیحاتی نیست، فکر میکنه در آینده ممکنه باشه و تصمیمش رو بر اساس این میگیره. ترامپ هم گفت اگر اجازه بدیم ایران برنامه‌شو دوباره شروع کنه نظم جهانی به هم میریزه. اگر اجازه بدیم یعنی هنوز تصمیم نگرفته، داریم درباره یک آینده احتمالی صحبت میکنیم. یعنی چی؟ در این شرایط کافیه. جنگ پیشگیرانه رو کتاب میگه همیشه میشه توجیهش کرد، از این نظر خطرناکه چون آینده نامعلومه. همیشه میشه گفت اگه امروز نزنیم فردا دیر میشه، اگه اون روز نزده بودیم بعداً بدتر میشد. میبینین چقدر مسئله امنیت گره خورده به اعتماد. اینطوری که کتاب میگه که احساس امنیت وابسته است به درجاتی به این اعتمادی که شما به طرف مقابلت داری. عامل تعیین کننده در شروع جنگ ها اعتماد کردن یا نکردن به این داستانه، چون هر داده ای از اون فیلتر میخواد، از فیلتر اعتماد میخواد رد بشه. اون فیلتر اگه بی‌اعتمادی باشه خروجیش داده هرچی که باشه شک و تردید خواهد بود. نه برای ایران که خب از اول ماجرا رو سیاسی میبینه، نه برای آمریکا که این داده ها رو فنی میبینه، ولی خب بی‌اعتمادی باعث میشه که طور دیگری بر اساسش تصمیم بگیره. اینطوریه که تهدید ایران تبدیل میشه به یک تهدید ملموس امنیتی برای جامعه، برای مردم. فقط دیگه یک اضطراب مبهم ژئوپلیتیک نیست برای دولت‌ها، یک تهدید ملموس امنیتی میشه که مردم در آمریکا، در اسرائیل بتونن دربارش صحبت کنن، بتونن ازش بترسن. یک بار دیگه من بگم، فکر کنم دفعه سومه، که این قاب درست کردن به این معنی نیست که این الکیه. این قاب رو ممکنه خود ایران درست کنه، این قاب رو ممکنه خود ایران کارهاش درست کرده باشه. حرف اون نیست. حرف اینه که فریمینگ خیلی مهمتر از خود عمل در واقع، به خاطر اینکه ادراکه که تصمیم میگیره. اون ادراکه که روایت اضطراب رو تبدیل میکنه به انگیزه برای شروع جنگ. لایه دیگه ای که برای به عنوان دلیل جنگ ها میگن منابع، مخصوصا نفت. جنگ منابع غارتی، البته چون جنگ سر منابع میتونه برای بقا باشه، سر زمین باشه، سر آب باشه، چون که مثلا کشور فکر میکنه که داره از دست میره، آب نیست، زمین نیست، اینا میره برای بقا وارد جنگ سر منابع میشه. ممکن هم هست که از این جنگ‌ها زیادتر ببینیم از این به بعد. ولی این جنگ که اونطور نیست که آمریکا که بقا نیومده سراغ منابع ایران. ترامپ در طول جنگ چند بار از گرفتن نفت صحبت کرد. گفت اگه سربازا طاقت بیارن نخوان زود برگردن خونه، آمریکا دست پر با نفت ایران برمیگرده. این زبان غنیمت گرفتنه. بجنگیم برای غنیمت. خیلی هم زبان آشنایی بوده در طول تاریخ، از جنگ برای برده تا جنگ برای نفت. زبانی هم هست که مخالفان جنگ هم به سرعت بهش چنگ میزنن که کل ماجرا رو تقلیل بدن به یک عملیات استعماری. ولی یه چیز مهمتری اینجا هست که بهش توجه نمیشه. این حرفا رو کی ترامپ زد؟ نه قبل جنگ، وسط جنگ. روایت رسمی شروع جنگ توش خبری از نفت نیست و این نه تصادفیه و نه فقط مال این جنگه. کتاب خیلی جالب درباره اینم میگه در جنگ جهانی دوم هم همین شد. 1941 آلمان به شوروی حمله کرد، هدف مسکو بود. ژنرالای آلمانی هدفشون مسکو بود. هیتلر وسط راه مسیر رو عوض کرد، گفت بریم سمت دانباس، اونجا منابع زغال سنگ و آهن هست. سال بعد وقتی داشتن حمله میکردن، هیتلر وسط کار عوض کرد، گفت بریم قفقاز برای نفت باکو. یعنی جنگ اولش شاید منطقش این نبود، ولی از یه جایی به بعد طمع منابع غلبه کرد بر منطق نظامی. سوال به جای اینکه درباره پیروزی در جنگ باشه، این شد که چطوری این منابع رو بگیریم واسه خودمون. نفتی که خودش برای آمریکا جذابه. ترامپ هم مصاحبهش از سالها پیش که اصلا تو سیاست نیست، سر بحران گروگانگیری میگه بریم نفت ایران رو بگیریم واسه خودمون. Why couldn't we go in and take over some of their oil, which is along the sea? Yeah. You're going to have a war. The next time Iran attacks this country, go in and grab one of their big oil installations, and I mean grab it and keep it. And get back your losses because this country has lost plenty because of Iran. میگه که این نفت ایرانی که داره هزینه جنگو براش تأمین میکنه، نفت ایرانی که کمک میکنه بتونه این متحدین منطقه‌ای رو نگه داره، تجهیز کنه. نفت ایران رو بگیریم یعنی جریان مالی کل این شبکه رو مختل کنیم، ضربه بهش بزنیم. همون هدفی که با تحریم هم دنبالش بود، ضربه اقتصادی بتونیم بزنیم. منافع اقتصادی جنگ البته محدود به این
نیست. صنعت دفاعی هم طبعاً تو جنگ سود میکنه و صنعت دفاعی خیلی صنعت بزرگیه در آمریکا. 70 سال پیش آیزنهاور گفت که مجتمع نظامی صنعتی. هشدار همین، حالا نه که فقط همین امروز رو میداد، از چند دهه پیش شروع شده. ما تو 2 ویدیو درباره‌اش صحبت کردیم. Military Industrial Complex. ژنرال فاتح جنگ جهانی دوم 8 سال رئیس جمهور بود، داشت میرفت گفت مردم آمریکا یه هیولای اینجا درست شده که از جنگ سود میکنه و حل میده سیاست‌های دولت آمریکا رو به سمت جنگ‌های بیشتر که توش بیشتر سود کنه. یه چیزی شبیه این گفت کسی که نظامی بود و 8 سال رئیس جمهور آمریکا بود. و این حرف اگرم اون موقع گنگ بود، الان شرکت‌های بزرگ رو نگاه کنید، تو جنگ شرکت‌های امروز دیگه میشه شرکت‌های AI دیگه، همین پلانتیر و همین غول‌های تکنولوژی. برای کسی که بخواد ببینه واضح و آشکاره که چه اتفاقی داره از نظر مالی میفته توی جنگی که میگن برای جامعه هزینه داره، واسه اینا همش سوده. در نتیجه اینا که در تصمیم سازی و تصمیم گیری هم نقش و اثرشون خیلی زیاده، حتی اگر در شروع جنگ نقش نداشته باشن، در ادامه دادنش حتما مقاومت نخواهند کرد. نتیجه این که مقابل رهبری مثل ترامپ مانع داخلی قدرتمندی شکل نمیگیره. ممکنه همه موافق نباشن، ولی مخالفا انگیزه و توان کافی برای اینکه جلوی این دستگاه وایسن رو ندارن. پس شد 2 لایه، یکی امنیت، یکی منابع. دیگه چی؟ قدرت. میگه آقای ریچارد اووری نویسنده کتاب که یه جنگایی شروع میشن چون نظم جدیدی میخوان درست بکنن. اصلا صحبت تهدید و اینا نیست، میخوان توازن قدرت رو، موازن قدرت رو عوض بکنن، شکل جدیدی بذارن. و این جنگا میگه یه ویژگی مشترکی دارن، اینا هدفاشون بزرگتر از توان ابزارشونه. بریم 16 روز قبل از جنگ، 11 فوریه، اون روزی که نتانیاهو میشینه روبروی ترامپ، رئیس موساد هم میاد و رو مانیتور یک چیدمان حساب شده‌ای دارن، نشون میده رهبر جنگ با تیم پشت سرش که طرح حمله به ایران چنین است و چنان است. ما اینو از گزارشی که نیویورک تایمز داده میدونیم. میگه در 4 مرحله میزنیم. اولی مرحله رهبر رو حذف میکنیم، دومی مرحله توان موشکی رو میندازیم، سومی مرحله قیام داخلیه و مرحله 4 تغییر رژیمه. حتی برای مرحله آخر تصاویری از جانشینان احتمالی هم میده که کنترل قدرت بیفته دست اینها. ترامپ خوشش میاد، میگه خوبه، به نظرم خوبه. اینا کامل ماجرا رو توضیح میده تو این گزارش نیویورک تایمز، یعنی روایتی که ما داریم اونه دیگه، حالا راست و غلطش رو واقعا نمیدونیم. فرداش همین طرح میرسه دست کارشناسا در سازمان اطلاعاتی آمریکا و اینا نگاه میکنن، میگن که آقا این از مرحله 3 به بعدش عملی نیست. این طرح نتانیاهو دفعه اولی نیست که میاد، اینو قبلا هم آورده، به دولت‌های دیگه هم داده، اینو جدی نگرفتن، نه اینکه دریافت نکردن، جدی نگرفتن. بین این طرح و واقعیت شکاف زیاده. ابزار ما برای محقق کردن 3 و 4 کافی نیست. منتها اون طرحی رو که دیگران جدی نگرفته بودن، ترامپ جدی گرفت. آقای اووری یه چیزی در واقع میگه که اینجا خیلی به درمون میخوره. میگه جنگ هایی که بر سر قدرت هستن، جنگ های قدرت طلبانه، اینا از یه جا نمیان، یه ریشه ندارن. اینا محصول یک مثلث سمی هستن. 3 ضلع دارن یا 3 رأس دارن: رهبران مخرب، پیروان مستعد و محیط مساعد. اینا باید با هم جمع بشن که ماشین جنگ راه میفته و اینجا راه میفته. رهبری هست با ویژگی‌های ترامپ، هوادارانی داره که یه بخشیشون اوکی هستن با جنگ رو میپذیرن، میپسندن، بعضیاشون که خیلی تشویق میکنن، خیلی اکتیو دنبالش هستن، بعضیای دیگه شون هم میگن که نه، این جنگ آزاد میکنه، مردم ایران رو آزاد میکنه. اینا حامی جنگ میشن. فضا مساعده، محیط مساعده، هواداران مساعدن. رهبری هم اون بالا نشسته که یه تصویری توی ذهنش هست از موفقیت‌های قبلی، محدودیت‌ها رو نمی‌بینه، هزینه‌ها رو کوچیک می‌بینه، تفاوت موقعیت‌ها رو نمی‌بینه. دیگه جنگ میشه یه گزینه خیلی جذاب و میگم تقریبا میشه یه گزینه اجتناب ناپذیر. دیگه واقعا تصمیمش خیلی ساده میشه برای ترامپ. تقریبا مطمئنه که الگوی ونزوئلا و اینا اینجا هم جواب خواهد داد. علیرغم انتقاد همه مشاورین سیاسی و نظامی و دیگرانی که میگن نه این کار اینطوری نیست، این میگه نه، من دفعه قبلم به حرف اینا گوش نکردم، به حرفای شبیه این گوش نکردم و ریسکم گرفت و این دفعه هم میگیره. وقتی این مثلث سمی
به قول ریچارد اووری تکمیل میشه و قدرت متکبرانه هم میاد پشتش، دیگه تغییر رژیم یک میانبر کم هزینه خیلی در دسترس به نظر میرسه. چند بار تو این جنگ آمریکا گفت ما هدفمون تغییر رژیمه، رژیم چنج. این یعنی چی واقعا؟ اصلا منظورش همونی که ما میفهمیم یا یه چیز دیگه داره میگه؟ تغییر رژیم به عنوان هدف امنیتی یه چیزه، تغییر رژیم به عنوان یه چیزی که باهاش نظم منطقه رو عوض کنیم میتونه یه چیز دیگه باشه. پروژه های تغییر رژیم آمریکا در گواتمالا، شیلی، عراق اینا هدف امنیتی داشتن، ولی اینجا صحبت یه چیز بزرگتره، اینجا صحبت نظم منطقه‌ایه. دو تا پروژه انگار یکی شدن. جمهوری اسلامی رو آمریکا فقط یه دولتی نمیبینه که مخالف سیاست‌های آمریکاست، یه دولتی که میخواد بازی آمریکا رو در منطقه به هم بزنه و خودش بشه محور سازمان دهنده یک نظم دیگری، شبکه‌ای از بیروت تا صنعا، از بغداد تا غزه، و شکل نفوذ تهران البته اینجاها با هم دیگه فرق میکنه، ولی همین محور بودن معنیش اینه که تغییر رژیم در تهران یک عملیات نظامی علیه جمهوری اسلامی نیست، عوض کردن یک تخیلی از نظم منطقه است و برپا کردن یک معماری قدرت دیگری در غرب آسیا. چون این جور تغییر رژیم موازنه ها رو عوض میکنه، یه زنجیره‌ای از تغییرات داره، مسیرهای اقتصادی امنیتی رو عوض میکنه، تعریف دوست و دشمن در منطقه عوض خواهد شد باهاش. برای همینم اون سیاست مهاری که تا حالا درباره ایران داشتن، اون کانتینمنت دیگه به نظرشون کافی نیست. ماهیت این حکومت باید عوض بشه، چون استراتژیشو گذاشته روی توسعه نفوذ منطقه‌ای و محور مقاومت و اینا و اون رو میخوان بزنن عوض کنن. حالا هدف این جنگ آمریکایی‌ها هیچ وقت نگفتن هژمونی منطقه‌ای، ولی در محاسبات استراتژیکشون طبعاً بوده دیگه. همون داستان سر ما رو اول اجزای شبکه رو ضعیف میکنیم که اگر رفتیم سراغ تهران اونا نتونن برن کمک و اینها. این برای نتانیاهو میشه پنجره تاریخی، برای ترامپ میشه معامله بزرگ. زبانشون با هم فرق میکنه، انگیزه هاشون فرق میکنه، چون یکی داره از دریچه امنیت وجودی اسرائیل نگاه میکنه، یکی از دریچه بازارایی نظم منطقه‌ای به نفع آمریکا نگاه میکنه، ولی در یک نقطه هر دو به هم میرسن، اونم تغییر رژیم در ایرانه. اینه که این میشه هدف مشترکشون یا یکی از اهداف مشترکشون. از این طرحی برای جنگ در میاد، ولی برای اینکه طرح تبدیل بشه به جنگ یه محیطی هم لازمه که جنگ رو طبیعی کنه، فضای جنگ رو فراهم کنه. اینجاست که وارد لایه چهارم دلایل میشیم، اعتقادات، باورها. اینم از اون بخشایشه که یه خورده پذیرشش برای ما ممکنه سخت‌تر باشه از بقیه، چون راحتمون نیست شاید خیلی قبول کنیم که در آمریکا در بالاترین سطح سیاست جهانی پشت تصمیمایی مثل این که بریم با ایران بجنگیم انگیزه های ایدئولوژیک هست، انگیزه های مذهبی خیلی شدید هست. راحت‌تر برامون اینه که قبول کنیم که سر نفته، که سر منافع مادیه، سر امنیت، سر قدرت، نظم جدید منطقه است، مسئله هسته‌ایه، اینا قابل هضم تره. ولی میگه اووری که برای مؤمن دفاع از باور، دفاع از اعتقادات به اندازه دفاع از خاک واقعیت. و ما این چیزها رو ممکنه اتفاقا راحت تر بفهمیم. ما جمهوری اسلامی دیدیم، جمهوری اسلامی تجربه کردیم، رفتارش رو دیدیم. پذیرفتن اینا برای ما خیلی سخت نیست، کلی نمونه میتونیم مثال بزنیم. اسرائیل رو هم به هر حال به عنوان یه حکومت دینی، یک جامعه دینی ممکنه بدونیم که فازش چیه یا بتونیم حدس بزنیم، ولی درباره آمریکا خیلی ها ممکنه که این انتظار رو نداشته باشن یا متوجه ابعاد و اندازش نباشن. آمریکا بالاخره نماد جدایی دین و دولت بوده برای خیلی ها دیگه، جایی که تصمیم‌های سیاسی بر اساس محاسبات سیاسی گرفته میشه، بر اساس منافع ملی آمریکا گرفته میشه. ولی الان میبینیم چقدر صدای بلند هست که داره میگه اینطوری نیست و نشانه‌هاشو خودمونم می‌بینیم، یا در سالهای اخیر عوض شده یا پرده رفته کنار. این جنگ 3 تا بازیگر اصلی داره، هر کدوم خودشون نماینده یکی از ادیان ابراهیمی می‌بینن. ایران که پرچمدار اسلام، رهبران آمریکا و اسرائیل هم یکی به نام مسیح و یکی به نام قوم یهود، هر کدوم منبر خودشونو میرن. ما تمرکزمون رو همون آمریکا باشه که تا اینجای ویدیو هم روش بودیم. اونجا این اعتقادات به عنوان محیط مساعد عمل میکنه. آمریکا دولت سکولاره، گفتم نه آیت الله داره، نه آخوند داره، نه رسما تصمیم گیری ها باید بر اساس
شرع مقدس و اینا انجام بشه، نه حتی نهادهای سیاسیشون پسوند دینی داره. مثلا مجلس شورای اسلامی داریم ما، انقلاب اسلامی، جمهوری اسلامی، سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. آمریکا که اینطوری نیست. اما در سطح جامعه و مخصوصا در پایگاه رأی جمهوری خواها، آدمای دینی مذهبی یک گروه فعال بسیار مؤثری هستند. جریان اونجلیکال، یک گروهی از مسیحیت پروتستان، سالهاست که سیاست خارجی رو مخصوصا در غرب آسیا از زاویه باورهای دینی تفسیر میکنه. از نگاه اینا اتفاقات منطقه فقط رویداد سیاسی نیستن، نشانه هایی هستن از وعده ها و پیشگویی های کتاب مقدس. اسرائیل براشون همون اسرائیلیه که تو کتاب مقدس اومده، نه یه واحد سیاسی که در قرن 20 درست شده. میگن اسرائیل حق داره خاک سوریه و لبنان و اردن و یه بخشایی از مصر و عراق و عربستان رو بگیره، ضمیمه خاک خودش کنه، چون خدا گفته، چون خدا تو کتابش گفته بوده. But this particular area that we're talking about now, Israel, is a land that God gave through Abraham to a people that he chose. It was a people, a place, and a purpose. We can look at it that way. I'm not going to let you off on this because you have said ahead. it 3 times that God gave this land to this people. And so it is entirely fair for me with respect to ask, what land are you talking about? Because I just read Genesis 15, as I have many times. Mm-hmm. And that land, I think it says, from the Nile to the Euphrates, which is, once again, basically the entire Middle East. Does Israel have the right to that land? Because you're appealing to Genesis. Yeah. You're saying that's the original deed. It would be fine if they took it all. Growing up in Sunday school, I was taught from the Bible, those who bless Israel will be blessed, and those who curse Israel will be cursed. And from my perspective, I want to be on the blessing side of things. Those who bless the government of Israel? Those who bless Israel is what it says. It doesn't say the government of, it says the nation of Israel. So that's in the Bible. As a Christian, I believe that. Where is that? I can find it to you. I don't have the scripture off the tip of my... You pull out the phone and use the Google. It's in Genesis. So you're quoting a Bible phrase. You don't have context for it and you don't know where in the Bible it is, but that's like your theology? I'm confused. What does that even mean? و وقتی چارچوب نگاه این باشه، ایران هم نمیشه یه دولت رقیبی، نمیشه دشمن، حتی میشه نماد شر. تا اینجا ممکنه شما بگی خب این فرهنگ عامه است، فیلم‌های هالیوود و یه سری کلیساهای کوچیکه و ربطی به تصمیم گیری واقعی نداره. ولی این جنگ یه فرصتی داد به خیلی از ما که اینها رو ندیده بودیم که خیلی واضح‌تر ببینیم. تو این جنگ گفتن بیش از 200 تا از نظامی‌های آمریکا از 50 تا پایگاه مختلف گزارش دادن، شکایت کردن که ما رو وقتی فرماندهمون برامون جلسه آمادگی میگرفت توی پایگاه نظامی، به ما میگفت این جنگی که شما دارید میجنگید یک بخشی از پیشگویی آخرالزمانه. به ما میگفتن ترامپ از طرف خدا مأمور شده. فرمانده‌های ارتش آمریکا به سربازاشون میگفتن هر بمبی که میندازیم یه قدم نزدیکتر میشیم به بازگشت مسیح به دنیا. یکی گفت تو ستاد گردان ما پوستر زدن رو دیوار که عیسی مسیح داره موشک هوا میکنه. اینا دیگه فرهنگ عامه نیست، اینا توی ارتش، توی زنجیره فرماندهیه. اگر علاقه‌مند بودید شاید یه وقتی بعداً بیشتر رفتیم توی این داستان. ولی دو تا نمادین، دو تا تصویر ببینیم ازش، مال قبل از این جنگه، ولی به نظرم خلاصه این جو رو بهمون نشون میده در سطح اول تصمیم گیری دیگه. چون ترامپ که دورش یه گروه بزرگی از مشاوران و اینا برای تصمیم گیری نیستن، با یه حلقه خیلی کوچیکی داره کار میکنه. 2 نفر از همین حلقه رو ببینیم. آقای مارک روبیو که هم وزیر خارجه است هم مشاور امنیت ملی، این اومد جلوی دوربین با این نشان، این صلیبی که با خاکستر روی پیشونیش کشیده بود، چون روز اش ونزدی بود و زمان معنوی توبه و استغفار و روزه‌داری و اینها بود. مصاحبه سیاسی داره میکنه. این رفتاریه که من انتظار نداشتم. من از آدم دولتی در آمریکا انتظار نداشتم اینطوری بیاد مصاحبه سیاسی بکنه، ولی مصاحبه میکنه. اسقف ارتدوکس اورشلیم البته بهش واکنش نشون داد و اینا، کاری نداریم، ولی میخوام روحیه و فضا رو تو اون سطح ببینیم چطوریه. یا آقای پیتر هیکست که وزیر دفاع آمریکاست، ایشون مجری فاکس نیوز بود و اینا، و شد وزیر دفاع و بعدش هم مثلا گفتن وزیر جنگ، با تتوی بزرگ صلیب اورشلیم روی سینه‌اش، نشان پادشاهی صلیبی ها در قرن 11. کتابم نوشته به نام جنگ صلیبی آمریکا. ذهنیتش مشخصه چیه. روی بازوش هم یه تتوی عربی فارسی داره نوشته کافر.
اینا فرهنگ عامه نیست دیگه، اینا توی نظام سیاسی، توی ارتش، توی زنجیره فرماندهی، توی دستگاه سیاسی در بالاترین سطحش. و تازه میگم این آمریکاست، ما وارد اسرائیل و ایران نمیشیم که دیگه اعتقادات و باورهای دینی یه بخشی از سیستم سیاسیه. و توی آمریکایی که دین از سیاست توش معروفه که جداست، داستان اینطوریه که ادبیات سیاسی مخصوصا در زمان جنگ با ایران و البته کلا جنگ در کنار اسرائیل به شدت توش نشانه‌های دینی مذهبی هست. نتیجه گیری، آقای ریچارد اووری در کتاب وای وار میگه که خیلی نادرن جنگ‌هایی که با یک انگیزه واحد توضیح داده میشن. بیشتر جنگ‌ها اینطوریان که چند تا دلیل مختلف روی هم افتادن. برای همینم هست که اغلب جنگ‌ها طولانی‌تر، پرهزینه‌تر و غیر قابل پیش بینی تر از انتظار اولیه میشن. چون فقط یه انگیزه میبینیم، فکر میکنیم اگر اون انگیزه برطرف بشه دور حل میشه، اگر توافق هسته‌ای بشه، اگر تنش کاهش پیدا کنه، اگر کانال دیپلماتیک باز بمونه، جنگ متوقف میشه. ولی وقتی 4 تا لایه با هم فعالن و همدیگه رو تغذیه میکنن، رو هم میافتن، برطرف کردن یکیشون کافی نیست. حتی ممکنه که همونطوری که اول این جنگ دیدیم، اتفاقاً اینکه دیپلماسی بگه داریم به جایی میرسیم در واقع یک توجیهی بشه برای تشدید اقدام یا جلو انداختن اقدام. و بعد سوالایی که توی هر کدوم از این لایه ها پیش میاد و یه چیزی از یه لایه دیگه جواب میده. گزارش سازمان اطلاعاتی آمریکا میگه شواهدی از برنامه تسلیحاتی نیست. اعتقادات جوابشو میده که ما میدونیم حقیقت چیه. آژانس اصلا دستکاری شده، آژانس فریب خورده. گزارش سازمان اطلاعاتی درست نیست. ما بهتر میدونیم. کارشناسا میگن طرح تغییر رژیم غیر عملیه. اعتقادات میگه نه، مأموریت الهی با معیار عملیاتی سنجیده نمیشه. کارشناسای نظامی میگن هزینه نظامی بالاتر از اینی که برآورد کردیم. امنیت جوابش اینه که نه، هزینه نجنگیدن بالاتره. نفتو بگیریم یه رفتار استعماریه. قدرت و باور با هم جوابشو میدن که ما داریم مردم ایران رو آزاد میکنیم. نویسنده گفتم تخصصش تحلیل جنگ جهانی دومه. یک چیزی در تفکر هیتلر رو بهش اشاره میکنه، میگه که وقتی ایدئولوژی و امنیت و قدرت و منابع و اینا همه ذوب میشن با هم در یه چارچوب واحد، سیستم تصمیم گیری اصلا در مقابل اطلاعات متناقض میبنده خودشو، خود ایمن میشه دیگه، اصلا اطلاعات بهش اثر نمیکنه. به خاطر تعدد این لایه ها هر انتقادی، هر پیشنهاد مخالفی که وارد به یه لایه وارد بشه، 3 تا لایه دیگه میگیرن، زمین بازی رو دوباره از یه جور دیگه اصلا تعریف میکنن. این توضیح میده که چرا مخالفت مشاوران ترامپ هیچ اثری روش نمیذاره. اینا با دلایل فنی و عملیاتی و اینا اعتراض میکنن، ولی اعتراض فنی اصلا سیستم 4 لایه رو نمیتونه بهش زخمی وارد بکنه، چون هر لایه‌ای به چالش کشیده بشه بقیه بلافاصله جاشو پر میکنن. میگه این از مشخصه های جنگ هایی که متوقف کردنشون خیلی سخته. شروعش راحته و متوقف کردنش بسیار سخت، چون ابزار معمول توقف مثل مذاکره، مثل داده های جدید، مثل انتقاد، مثل هزینه بالا، اینا وقتی 4 لایه انگیزه فعالن، اینا به تصمیم گیر نمیرسن، اون اثر روش نمیذارن. هر کدومشون اصلا قبل از اینکه برسن اونجا توسط یکی دیگه از لایه ها بلعیده شدن رفته. اون گشایشی که اومانی اومده بود خبرشو بده، در واقع داشت به این سیستم 4 لایه هم یک انتقاد عملیاتی میکرد دیگه. داشت میگفت یه راهی به جز جنگم هست. منتها وقتی سیستم خودشو بسته، خود ایمن کرده خودشو در مقابل هر داده جدیدی، این پیام رو نمیشنوه. پیامو جذبش میکنه، باز تعریفش میکنه و تبدیلش میکنه به یک دلیل دیگری برای اقدام. ما توی این ویدیو از زاویه ایران نگاه نکردیم. ما گفتیم تصمیم شروع جنگ از طرف آمریکا گرفته شد، تصمیم اصلی، و بریم این کتاب چرا جنگ رو روی اون تصمیم بندازیم، این چارچوب رو روی اون بندازیم، ببینیم از اونجا چی میتونیم بفهمیم، چون اونی که شروع کرد آمریکا بود. درباره ایران اگه بخوای صحبت کنید، داستان یه چیز دیگه است. دیگه وقت داستان با این کتاب جوابگو نیست. اون در واقع نگاه کردن یک سیاست خارجی چند دهه‌ای و یک تاریخچه ایران و آمریکای نزدیک 1 قرن و بیش از 1 قرن است. تصویری مقداری پیچیده تره. این نگاهی که ما اینجا به جنگ کردیم یک چهارچوبه.
حکم نیست، یک چارچوبی که میشه به این جنگ نگاه کرد. شروع جنگ هم فقط نگاه کردیم. همینو میشه از زوایای دیگه دید، اقتصاددانها، بازار انرژی، اقتصاد نظامی جنگ، اصلا تحلیل همین موشک و سامانه‌های پدافندی و آفندی دو طرف و اینا، خودش هر کدوم اینا تحلیل تخصصی و کارشناسی داره که کلاً مستقل از این صحبتی که ما کردیم. محققان سیاست خارجی از نقش لابی‌ها و رقابت‌های بوروکراتیک داخل دولت میتونن صحبت کنن. روانشناسای سیاسی از سوگیری‌های شناختی رهبران در شرایط پرریسک. هر کسی یه چیزایی می‌بینه که بقیه از دستشون در میره، تو رادارشون نیست. این کتابی بود که ما خونده بودیم. یه مزیتش اینه که چند تا لایه رو با هم می‌بینه و البته کلی چیز هم هست که نمی‌بینه. چیز جامعی نیست، تحلیل جامعی نیست، ولی یه انگیزه است که کمکمون میکنه که یک جوری سیستماتیک به تصمیم شروع این جنگ توسط آمریکا فکر کنیم. امیدوارم چیز اشتباهی اینجا نگفته باشیم. اگر شما چیز اشتباهی اینجا شنیدید لطفاً بگید. چارچوبمون، یک بار دیگه بگم که چارچوب خودمون نبود، نگاه خودمون نبود، چارچوب کتاب وایوار رو داشتیم استفاده می‌کردیم. می‌خواستیم از این کتابی که تازه خوندیم ببینیم که چطوری میتونیم استفاده کنیم برای فهمیدن جنگی که شاهد شروع شدنش بودیم. کتاب هم اگه خواستید خلاصش رو بشنوید در اپیزود فکر کنم 113 پادکست بی پلاس تعریفش کردیم.